سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قرار با هم دیگه این کلاه جذاب رو ببافیم که قسمت قلق اصلی این کلاه اینه که این قسمت بالا هیچ چین خوردگی در نهایت ندارین، یه بافت خیلی تمیزه و در عین حال تو یک مرحله باف شما هم کش باف میبافی، هم بدنه کار رو میبافی و هم قسمت قطر سر کلاه رو میبافین. تمام اندازه ها نکات رو تو دیسکریپشن می نویسم، برای بچه های تلگرام تو کانال میذارم که حتما ببینن و استفاده کنن. سایز کلاهی که دارم میبافم سایز دخترم هلنه، الانم که کلاساشون آنلاین تو خونه نشسته منتظر کلاهشه. و اینکه اینم از نتیجه نهاییشه که قرار همچین کلاهی رو داشته باشین. حالا پمپمش خیلی درشته ولی این قسمت بالای کار رو ببینین، این خیلی خوشگل خودش رو جمع کرده. بریم که با هم دیگه این آموزش رو ببینیم. این کلاه شما میتونید هم پسرونه هم دخترونه هم بزرگسال هم کودک اجرا کنین، هیچ محدودیتی نداره. یه کلاه خیلی باحال، خیلی سریع هم هست، زود به نتیجه میرسه و اینکه بسیارم گرم و خوبه برای فصل زمستون. بریم با هم ویدیو رو ببینیم که چطور باید ببافیم این کلاهو. نخی که من برای این کلاه انتخاب کردم نخ پاپاتیا تویید چانکیه که حالا برای دخترم میخوام از این رنگ استفاده کنم و برای خودم هم خیلی دلم میخواد یه دونه از این رنگا ببافم. خب نخی که انتخاب کردم ضخامت خیلی خوبی داره و متراژش 150 متر توی 100 گرم و با قلاب شماره 7 و 8 میشه بافت. من حالا میخوام با قلاب شماره 6 ببافم و چون دستم میذاره شلترم میبافه، میخوام یه ذره کلاه منسجم تر باشه. خب دیگه قلق انتخاب قلاب و کانوا به مرور زمان دستتون میاد، چون دست ها با هم دیگه متفاوته توی باف. من از همین نخ یه کاردیگنم دارم میبافم که توی ویدئوی بعدی آموزش این جذاب هم با هم دیگه میبینیم که با همین نخه بافته شد. ولی گفتم قبلش باشه یک کلاه ببافیم که ریتم پیج اینستاگرام هم به هم نریزه، وسواس و این صحبت ها. توی اون ویدئویی که مربوط به کاردیگنه من براتون کامل در مورد گیج ساختن صحبت کردم و اینکه چطور میتونین یک قالب اندازه‌گیری بر خودتون به دست بیارین که هر نخ چه اندازه‌ای ببافین 10 سانت بهتون میده. جدول لیست سایز کلاها رو براتون توی قسمت دیسکریپشن میذارم. برای بچهای تلگرامم توی همون کانالی که اون آموزش ارائه میشه تو همون کانال براشون جدول سایز بندی رو هم میذارم. خب پس به این دقت کنیم. من الان برای دخترم میخوام ببافم، 10 سالشه و بر اساس گیجی که بافته بودم حدود 32 تا زنجیره نیاز دارم تا به اندازه سر دخترم برسه. حالا این اندازه‌ای که میخوایم اندازه دور سر نیست. خب اندازه شروعی ما اندازه قد سره، یعنی از مرکز کلاه تا قسمتی که میخواین روی گوش قرار بگیره به علاوه اون 5-6 سانتی که میخواین برگرده. خب من 32 تا زنجیره میگیرم براش. حالا گیج چطور بود؟ یه دور مختصر مفید توضیح بدم. شما یه میزان زنجیره میبافین بیشتر از 10 سانت باشه. زنجیره که بافتین چند رج میاین بافتتون رو ادامه میدین. بعد از این که میزانی که خواستین رو بافتین متر میذارین، میشمرین 10 سانت چند تا دونه زنجیره رو درگیر کرده. مثلا برای من هر 12 تا دونه زنجیره، هر 12 تا دونه بافت 10 سانت بافت رو به هم میده. خب بر اساس همین میام تعداد زنجیره ها رو حساب میکنم. این از این 32 تا زنجیره باید ببافم و شروع کنم به بافت این کلاه.
بافت این کلاه به صورت مستطیلیه، یعنی ما از پهنای کلاه شروع میکنیم به بافت و آخرش هم درزش رو میدوزیم. زنجیره رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد از اینکه نوار زنجیره رو بافتم، برای سایز دخترم میام 8 تا از قسمت شروع و 8 تا از قسمت پایان جدا میکنم. 8 تا قسمت شروع، 8 تا قسمت پایان فاصله دادم. میخوام بگم این لبه کلاهه، این قسمت تاج کلاهه، قسمت بالای سره. لبه کلاه یه دونه دیگه زنجیره میبافم، این زنجیره و این زنجیره نمی بافم. زنجیره بعدی از لوپ بالایی، تمام بافتامون از لوپ بالایی هست، از این لوپ. یک دونه پای کوتاه می بافم. 1 2 این پای کوتاه رو تا کجا باید ببافم؟ تا دونه‌ای که علامت داره، یعنی در کل 8 تا. این قسمت میشه اون لبه برگردونی که میاد این قسمت بالا، قسمت کش بافت کارمونه. البته که بافتمون هم خودش کش بافته و این قسمت هم حالت منسجم تر داره که کار یه ذره شمایل کیپتری داشته باشه. قسمت پایین دوباره علامت رو گذاشتم اینجا و از این قسمت بافت بدنه کلاه میخوام شروع کنم. بدنه کلاه میخوام چه شکلی ببافم؟ مثل بافت کاردیگنمونه. یکی میاد بالا، از اولی رد میشه، 2 تا حلقه روی قلاب دارم، بعدی رم از این 2 تا رد میکنم. ببینیم قبل از این که حلقه رو قلاب بندازم یه دونه فقط همین حلقه است. از لوپ بالایی یه دونه نخ میگیرم، اولی رو رد میکنم، بعد از 2 تا. این کار رو تا انتها جایی که علامت داره باید انجام بدم. خب به این شکل. قسمت تاج کلاه یا همون قسمتی که قسمت قطر دایرمون میشه، این قسمت از این جایی که علامت گذاشتم، ببینید همین 8 تا رو 2 تاشو میام پای کوتاه میبافم. ببینید بافت اصلی دیگه نمی بافم. 1 دوباره علامت رو بذارم که گمش نکنم. 1 این 2 6 تای بقیه رو میام چیکار میکنم؟ از لوپ بالایی شلال می بافم. 1 2 این کار باعث میشه قسمت بالا یک گودی خیلی قشنگی میگیره که در نتیجه کار شما بدون اینکه قسمت بالا چین بخوره یه کار خیلی شسته رفته و تمیزی دارین در نهایت. خب این از شلال. حالا باید بافت رو برگردونم. من بافت رو به این شکل برمیگردونم. خب از قسمت لوپ بالا میام دوباره شلال میگیرم. 1 همون دونه هایی که زیر بافته شده، رج بالایی هم باید همون شکل بافته بشه. 6 تا شلال بود، 6 تا دوباره باید شلال باشه. 2 تا پای کوتاه بود، 2 تا باید پای کوتاه باشه. این تعدادی که من برای قسمت قطر بالا میگم توی عکس الان رسیدم به آخرین شلال، نه رسیدم به 2 تا دونه آخر 8 تایی. الان باید چی باشه؟ پای کوتاه باشه. حالا پای کوتاه میبافم. این علامت رو دوباره برمیگردم سر جاش که کار رو گم نکنم. حالا بافته بعدی به چه شکله؟ دوباره بافت اصلی رو باید ببافیم. دیدین؟ این میشه بافت اصلی. خب
دیدین؟ به این شکل. این قسمت باید به این شکل باشه. این رجا تا انتها میبافم. این قسمت علامت که رسیدم دوباره همه رو پای کوتاه میبافم و دوباره برمیگردم. دونه روی دونه بافته میشه. خب اگه دونه ها رو بلد نیستین یه پلیلیست دارم به اسم پلیلیست مدرسه قلاب بافی. تمام دونه ها رو من اونجا آموزش دادم، چجوری تو دستتون بگیرین نخو، چجوری ببافین و اینکه یه بافت خیلی خوب رو بتونین تجربه کنین. علامت نگارشیشم براتون آموزشش رو گذاشتم. یه پلیلیست شسته رفته است که بعدش دیگه هر آموزشی رو از کانالم ببینین به راحتی میتونین استفاده کنین. خب الان رسیدم به قسمت علامت و حالا باید از این دونه رو همه رو پای کوتاه ببافم. این علامت رو سریع بذارین، دونه ها رو گم نکنین که ریتم نواراتون به هم نریزه. خب خیلی مهمه که دیگه تعداد دونه هاتون تا آخرین ردیف یک اندازه باشه، کلاتون کج کوله نشه. اینا خیلی تو قشنگی کار تاثیر میذاره. به این موارد دقت کنین. یه بافت بی‌نقص و قشنگ و در نهایت خواهید داشت. اینم از این. دونه آخر رو هم ببافم و الان یه دونه پایه میبافم، برمیگردونم عقب، یه زنجیره بافتم برگشتم عقب، دوباره از هم دونه اول شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. خب دیدین این کار رو هی باید من تکرار کنم تا به کجا برسم؟ تا پهنای این نوار، ببینید پهنای این نوار به اندازه دور سری که مد نظرم هست برسه. خب حالا چون بافتمون از خودش کشسانه همیشه 1-2 سانت کمتر از اندازه‌ای که باید باشه در نظر بگیرین. مثلا برای سایز دختر من 53 نرماله. خب 1-2 سانت کمتر در نظر میگیرم و بافت رو از این قسمت اندازه میگیرم، از این قسمتی که پایین تره به پیشونی نزدیکه، از این قسمت در نظر میگیرم. این قسمت هشتایی اول کمی کوچیک‌تره که باعث کش بافته دیگه، خودش باز میشه بعد اینجوری لبه میاد، این به این شکل میاد بالا. با این کاری نداریم. این قسمت باید میزانش مناسب باشه. سعی کنین تو سر خیلی هم کیپ نگیرین، خیلی هم دیگه آزاد نگیرین، دستتون خیلی هم شلوول نگیرین. با اون اندازه مد نظر ببافین. بریم با هم دیگه نوار درزش هم بدوزیم که کارمون تموم میشه در نهایت. ببینین من این قسمت رو بافتم و الان وقتی اینو میکشم دقیقاً حدود 50-51 سانت به هم میده، یعنی چیزی که باید باشه. خب ببین وقتی میبافین یه همچین شمایلی باید کارتون داشته باشه. این قسمت بالا خودشو جمع میکنه، این قسمت کمتر خودشو جمع میکنه و این قسمت قشنگ حالت گودی میده کار بهش. دیدین؟ این از این. خب دونه آخر رو که بافتم میام یک مقدار تقریبا زیادی نخ میگیرم که کار دوخت و دوزم رو انجام بدم، چون میخوام هم این قسمت نوار رو بدوزم و هم این قسمت رو بدوزم با سوزن. خب یه مقدار نخ میگیرم بعد میچینم. خب به قسمت دوخت دقت کنیم. ببینید الان این قسمت رو دوختم، بعد رج آخری که میبافین سعی کنیم بیاد قسمت لبه پایینی که نخ برای دوخت ادامش از این قسمت لبه پایین باشه، این رج آخرتون برسه به پایین. خب این نکته هم نکته مهمی بود. خب این قسمت اولی رو از این سم میارم بیرون، این دوتا الان کیپ میشن. ببین میخوایم جوری ببافیم که این قسمت لوپ بالایی روی کار بیاد. خب این قسمت برام مهمه، لوپ بالایی پس بیاد سمت کار. میام یه سمتشو این سم میگیرم، یکی دیگر رو از اون سم باید ببافم به این شکل. خب به این شکل. خب حالا این سمت میام از این قسمت میگیرم
سمت روبروشم از این قسمت میگیرم. امروزم مدارس آنلاین بود. حالا ممکن تو ویدیو همش سر صدای کلاس آنلاین دخترم هم باشه دیگه. گفتم با همین وضعیت من ویدیو رو ضبط کنم. اینم از این و نقطه مقابلش هم به این شکل 2 به 2 دونه ها دوخته میشن. خب میبینین اینجوری که نهایت کشیده بشه دقیقاً حالت اصلی رو داره. میبینین این سمت کار درس خودشو نشون نمیده. دیدین این رجو تا آخر بدوزم برسم به این نقطه، با هم ببینیم که باید چیکار کنیم. بعد از اینکه این قسمت چو دوختین کامل، یعنی لبه رو تا که میزنی میاد بالا. این قسمت کش بافته، این قسمت بافته ساده کاره. خب ببینین الان از این قسمتی که برجستگی داره، ببینین ما این خطا رو میخوایم، قرار این خطا رو با سوزن بگیریم. خب این خطایی که هر رج با زنجیره شروع میکردیم همین رو میخوایم. خب از این قسمت شما این نخو رد کنین فقط به همین شکل. دیدین اینو رد میکنیم دور تا دور کلاه و بعد میکشیمش. خب ببینیم بعد از اینکه لبه کلاه رو کامل دور تا دورش نخ کشیدم، ببین وقتی میکشم تا جایی که جا داره این نخو میکشم. خب خیلی هم نکشین، یهو نختون رو پاره نکنین. ببینید تو دست دیگه کم کم یه ذره با دستتون اینو بخار میدین، صافش کنین به این شکل. دیدین هر چقدر با دست مرتب کنین، آروم آروم بکشین، این درزش هم کامل میشه. کامل یه کار صاف و یه دست بهتون میده. خب این از این خیلی هم نخ گرمیه. من یه پمپمم دارم، میخوام این پمپمم بهش همینجور که نخو میخوام سفت کنم، این پمپمم میخوام بهش وصل کنم. لحظه آخری رئیس و بزرگ تصمیم گرفت رنگ پمپمش رو تغییر بده و اینکه الان کلاهمون به این شکل در اومده. این قسمت هم ببینین یعنی رو سرش خیلی بهتر بود. الان اینجا یه ذره خوشگل تو دوربین نشون نمیده، حجم پمپمش ماشاءالله انقدر زیاده خوشگل نشون نمیده. ببینین الان قسمت بالای سر قشنگ خودشو گرد کرده بدون اینکه هیچ چین خوردگی داشته باشه. کار خوشگل خودشو گرد کرده. اینم که لبه برگردون کلاه و اینم از کلاه جذابمون که هیچ چین خوردگی نداره، خیلی خوشگل، رو سرم خیلی قشنگ شده. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. کانال رو سابسکرایب کنید اگر هنوز کانال سابسکرایب نکردین، چون ویدیوی بعدی ویدیوی مربوط به کاردیگنه با همین نخ قرار اجرا بشه و یه بافت خیلی باحالی داره. تو ویدیو بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.